سرخط خبرها. مخالفت ادامه دار رئیس حزب جمعیت اسلامی با گفتگوهای دوحه. بدون حضور همه طرفهای مؤثر در یک پروسه گفتگوهای چند جانبه هرگز صلح عادلانه و پایدار در افغانستان تامین نمی شود. آیا پایه های نظام جمهوری تضعیف شده؟ پایه خود لرزان ساخته، چون توده های کتله های بزرگ مردمی و ملی را با خود ندارن. متاسفانه افزایش 50% حمله های طالبان همزمان با خارج کردن تجهیزات نظامی امریکا از افغانستان. امریکا تجهیزات را که نمیخواهد در افغانستان باقی بماند ویران میکند. ترور پدر تنها شهردار بانو در کشور. ظریفه غفاری میگوید محکم تر از پیش در برابر افکار هراس‌افگنان میرزمد. و مقایسه انتخابات امریکا با افغانستان با گفته های جنجالی ترامپ. بایدن در ایالت حساس جورجیا از ترامپ پیش افتاد. با مجموعه خبری ساعت 10 از یک با من بهرام امان خوش آمدید. سلام بر شما، شبتان بخیر. ولسوالی ارغنداب ولایت قندهار به گونه کامل از وجود طالبان پاکسازی شد. وزارت دفاع ملی میگوید در پی عملیات‌های نیروهای امنیتی در این ولسوالی بیش از 200 طالب کشته و 106 تن دیگرشان زخمی شدند. رئیس ستاد ارتش بر رسانه‌ها گفته است که یک پلیس و یک سرباز ارتش نیز در این عملیات‌ها جان باختند. ارغنداب یکی از نزدیکترین ولسوالی ها به شهر قندهار و از امن‌ترین بخش های این ولایت به شمار می رفت، اما دو هفته پیش طالبان بر این ولسوالی حمله کردند. در همین حال نیروهای امنیتی در ارغنداب می گویند که غیر نظامیان هنوز هم نمی توانند به بخش های مرکزی ارغنداب بروند، زیرا در بخش های پس گرفته شده به ویژه در راه ها و باغ ها طالبان ماین کارگزاری کردند. در این حال قول اردوی 209 شاهین با پخش خبرنامه گفته است که در پی دو حمله هوایی نیروهای امنیتی بر موازی طالبان در روستای تپه سوخته و بازار چارسو از مربوطات مرکز ولسوالی زاری ولایت بلخ 21 طالب کشته شدند. در خبرنامه آمده است که در این حمله ها به نیروهای امنیتی و افراد ملکی آسیب نرسیده است، اما سخنگوی طالبان در توییت گفته است که در این حمله ها یک امام مسجد کشته و 6 فرد ملکی دیگر زخمی شدند. از سوی هم پلیس پکتیا از انفجار یک موتر بمبگذاری شده بر یک پازگاه نیروهای امنیتی در ولسوالی روحانی بابا این ولایت خبر می دهد. او از آمار تلفات این رویداد چیز نمیگوید، اما تاکید میکند که درگیری همین اکنون در ساحه جریان دارد. صلاح الدین ربانی گفتگوهای کنونی در دوحه را در انحصار چند فرد میخواند و با آن اعلام مخالفت میکند. از نظر رئیس حزب جمعیت اسلامی دلیل بنبست در گفتگوهای دوحه تلاش برخی ها برای دوام جنگ و تلاش برخی دیگر برای حفظ قدرت است. آقای ربانی میگوید وضعیت شکننده فعلی برخواسته از قوت طالبان نه، بل سیاست گذاری اشتباهی حکومت است. از سوی احمد ضیا مسعود متحد حزبی آقای ربانی هم از احتمال افزایش حمله های طالبان همزمان با خروج نظامیان خارجی هشدار میدهد و مردم را برای آماده شدن به جنگ در برابر طالبان فرا میخواند. همایش جمعیت اسلامی افغانستان در کوهدامن در اوضای تیره سیاسی. رهبری حزب اینجا در برابر مذاکرات صلح دوحه موضی می گیرد. به باور صلاح الدین ربانی چند فرد گفتگوهای کنونی را در انحصارشان گرفتند. او تاکید می کند تا زمانی که روند صلح به یک روند چند بودی و با حضور همه طرفهای سیاسی بدل نشود، خبری از صلح نخواهد بود. گفتگوهای صلح به خاطر این نتیجه نداده که طرفداران واقعی صلح و آنهایی که در این را متحمل قربانی های فراوان شدند در این پروسه حضور ندارند.
معاون جمعیت اسلامی افغانستان هم باور دارد که طالبان به سلب آزادی‌های سیاسی همچون انتخابات تعهد ندارند و دنبال گرفتن قدرت از راه جنگند. از زمین رو احمد ضیا مسعود از احتمال افزایش حمله های طالبان بر شهرها همزمان با خروج نظامیان امریکایی هشدار می‌دهد و مردم را به آمادگی برای جنگ فرا می‌خواند. این حال قوت‌های خارجی از کشور ما خارج میشن و احتمال از این میره که طالبان در چند ولایت قوت‌های خود با آزمایش بگیرن. حملات بزرگ را بر راه پرتن بنان از تمام برادران محترم، خوزدار گرامی و از همه اقوام شریف افغانستان تقاضای ما ایست که متوجه اوضاع باشیم و به خاطر دفاع از کشور خود، از تمامیت ارضی کشور خود، در همسویی با نهادهای امنیتی کشور خود باید آماده یک مبارزه جدی در مقابل تروریسم بین‌المللی و طالبانی که معتقد به صلح نیستند باشیم. صلاح الدین ربانی سیاست گذاری های حکومت را هم به نقد می گیرد. از عینک او وضعیت آشفته و نابسامان افغانستان برخواسته از قوت طالبان نیست، بل در سیاست گذاری های اشتباه حکومت ریشه دارد. نتیجه سیاست گذاری های غلطی است که بر مبنای آن و با شعار اصلاحات صفوف نیروهای امنیتی و دفاعی کشور را از افسرانی که هم انگیزه داشتند، هم تجربه داشتند و هم اراده داشتند و یک عمر تجربه و مبارزه کردند در دوره های جهاد و مقاومت، اما آنها را به نام های هر نامی که پیش شد اینا را برطرف کردند. همون طوره که در دوران کاندیدها، هر کاندیدی را که شما و از طرف تنظیم کاندید بود، مردانوار اینمی مردم استاد شدند، از کاندید خود دفاع کردند، از تنظیم خود دفاع کردن، هیچ وقت فریب کسی را نخوردن و پشت پول و پیسه کسی نگشتن و پشت قدرت هم نگشتن. خواستیم دیدگاه حکومت را نیز در این باره داشته باشیم، اما به تماس‌های من پاسخ داده نشد. شما را از چهره های سیاسی هشدار میدن که اگر طالبان به صلح واقعی تن ندهند، با بعد از گرفتن جنگ افزار در برابر آنان خواهند ایستاد. عطا محمد نور، والی پیشین بلخ، در مراسم گرامی داشت از 13 سالیاد جان باختن سید مصطفی کاظمی، حکومت را همچنین به کنار زدن کتله های مردمی و تضعیف نظام جمهوری متهم می کند. شمار دیگر از شرکت کنندگان این برنامه نیز بر وحدت فکری عملی سیاستگران در روند صلح تاکید دارند. جواد تیموری جزئیات می دهد. یاد بود از 13 سال روز جان باختن سید مصطفی کاظمی، رئیس پیشین کمیسیون اقتصاد ملی مجلس نمایندگان. به قول خودش که سعی میکرد که دسترخوان مردم تغییر بدن و مردم را به رفاه برسانند، به راحتی برسانند. و در این راستای نیت نیکش بود که وقتی که وکیل شد، وقتی که در شورا بود، شب و روز آرام نمیگرفت. والی پیشین بلخ در این همایش با هشدار به طالبان میگوید که اگر آنان به صلح واقعی تن ندهند، جنگ افزار به دست خواهند گرفت و در برابر این گروه مردم را بسیج خواهد کرد. اگر شما اضافه روی میکنین، ما مجبور هستیم که در امکن خود قوای مسلح خود دفاع میکنیم و دوستشان داریم. باز ما وقت مجبور هستیم که کسی خوش و خفه دست به صلاح ببریم، مردم خود بسیج بکنیم. مثل گذشته به خاطر دفاع از وطن و ارزش‌هایش قربانی بدیم و به شما بفهمانانیم که ما هنوز زنده ایم. حکومت نیز از هشدارها و انتقادهای والی پیشین بلخ در امان نیست و به نظر می رسد آقای نور از آنچه کنار زدن کتله های بزرگ مردمی می خواند ناراض است. پاهای خود لرزان ساختند، چون توده های کتله های بزرگ مردمی و ملی را با خود ندارن، متاسفانه نمیتونن که مدیریت بکنن. یک حلقه کوچک ولی ناتوان جمع کردم، قدرت کلان را به اختیارشان دادن ولی برعکس ضرر زیادشان به ملت میرسه. در این همایش شرکت کنندگان بر نیاز وحدت واقعی در مسائل کلان کشوری همچون روند صلح تاکید دارند. رئیس جمهور دکتر سمادش افغانی اجازه ما
دکتر سعدالله جهادی سیاسی مشران و رهبران او ټول مشران غږ وکم چې د ملي مسایلو او د ملي ګټو پاکله متحد او مشترک او واحد موقف په ټول ملي مسایلو کې او د سول په مورد کې ولري. با این حال نزدیکان آقای کاظمی میگویند که با توجه به طرح‌های اقتصادی او نیروهای جوان نباید در بدنه حکومت نادیده گرفته شوند. یک تعداد از جوانان و عزیزان و شخصیت‌های خود ما باید معرفی شود که ما بتانیم که همین فاصله را کمتر است ولی کمتر و کمتر بسازیم. بیاین حکومت مردمی بسازیم. سید مصطفی کاظمی رئیس پیشین کمیسیون اقتصاد مجلس نمایندگان در 15 عقرب سال 1386 همراه با 5 عضو دیگر مجلس و 10 باشنده بغلان به شمول دانش آموزان مکتب که به استقبال او آمده بودند در یک حمله انتحاری در شهر پلخمری جان باخت. امریکا نمی‌خواهد برخی از وسایل و تجهیزاتش در افغانستان باقی بماند. یک فرمانده پشتیبانی قاطع تایید می‌کند که نیروهای امریکایی شمار از پایگاه‌هایشان در افغانستان را ترک کرده و برخی وسایل را که نمی‌خواهد در افغانستان به جا بگذارد و یا هم مهارت استفاده آن در افغانستان وجود ندارد، تخریب کرده است. در این حال امریکا 450 تانک زرهی و برخی تجهیزات نظامی به شمول دوربین های دید در شب را به نیروهای امنیتی افغانستان کمک کرده است. این در حال است که جنرال دید ریک فرمانده انتقال امنیت پشتیبانی قاطع میگوید در حال حاضر شمار نیروهای امریکایی در افغانستان به 4500 تن کاهش یافته و هنوز هیچ دستور رسمی برای کاهش بیشتر سربازان امریکایی از افغانستان به آنها نرسیده است. از سوی هم وزارت دفاع ملی تاکید دارد که هر گونه خروج امریکا از افغانستان باید مسئولانه باشد تا منجر به یک جنگ داخلی دیگر نشود. هادی سحر جزئیات می‌دهد. به نظر می‌رسد امریکا کم کم آماده می‌شود تا به حضور 20 سالش در افغانستان نقطه پایان بگذارد. در آستانه بیرون شدن سربازان آمریکایی از افغانستان، این تانک‌های زرهی در کنار برخی تجهیزات نظامی دیگر به نیروهای امنیتی افغانستان سپرده می‌شود. اما همزمان ده‌ها وسایل و تجهیزات دیگر این نیروها که به گفته پشتیبانی قاطع مهارت استفاده از آن در افغانستان وجود ندارد و یا هم آمریکا نمی‌خواهد بنابر دلایل آن را جا بگذارد، در پایگاه‌های این کشور در افغانستان تخریب می‌شود. این مقام ارشد پشتیبانی قاطع هر گونه ارسال تجهیزات نظامی به پاکستان را رد می‌کند و می‌گوید که برخی تجهیزات نظامی از راه پاکستان دوباره به آمریکا برگردانده می‌شود. برخی از تجهیزات که قابل استفاده نبودن از بین برده شده است و یا هم تجهیزاتی بودند که ما نمی‌خواهیم آنها را در افغانستان به جا بگذاریم. بر این اساس تجهیزاتی که توانایی برای انتقال آن به آمریکا وجود نداشت از بین برده شده است. And we are not shipping them back to the state. این فرمانده پشتیبانی قاطع تایید میکند که نیروهای آمریکایی شمار از پایگاه‌هایشان در افغانستان را ترک کرده، اما هنوز دستور رسمی برای کاهش بیشتر نیروها و یا خروج کامل آنها از افغانستان دریافت نکرده است. ما پایگاه‌هایی را که نیاز بود بسته کنیم بسته کردیم. ما مسئولیت خود را در مورد کاهش نیروها انجام دادیم. نیروهای ما به 4500 نفر کاهش پیدا کردند که به ما اجازه می‌دهند به هر گونه پشتیبانی خود از دولت و نیروهای امنیتی افغانستان ادامه دهیم. همزمان وزارت دفاع ملی میگوید هر گونه خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان نباید سبب یک جنگ داخلی دیگر در کشور شود. همه ما میخواهیم که قوای خارجی از افغانستان برایه، اما با مسئولیت که افغانستان باز به جنگ داخلی نره و نظام افغانستان، سیستم افغانستان که سرازی این سرمایه افغانستان است، این مربوط یک شخص و یک گروه و یک کسی نیست. در همین حال برخی از نظامیان پیشین آمریکایی در افغانستان گفتند که اگر خشونت در افغانستان همین گونه ادامه پیدا کند، روند خروج نیروهای آمریکایی در اداره جو بایدن از افغانستان متوقف خواهد شد. پیش از این دونالد ترامپ گفته بود که تا پایان سال جاری میلادی تمام سربازان این کشور از افغانستان بیرون خواهند شد. حمله های طالبان همزمان با تلاش های صلح 50% افزایش یافته است.
در تازه ترین گزارش سیگر یا داره بازرس ویژه امریکا برای بازسازی افغانستان به نقل از وزارت دفاع امریکا آمده است که ادامه خشونت های طالبان پذیرفتنی نیست و می تواند توافقنامه دوحه را تضعیف کند. وزارت دفاع ملی هم میگوید همکنون در 20 ولایت درگیری ها ادامه دارد که در این میان در 3 ولایت هلمند، قندهار و قندوز شدت جنگ بیشتر است. با این حال مأموریت پشتیبانی قاطع هم حمله های هوایی خود را افزایش داده است. جواد تیموری جزئیات می‌دهد. مأموریت نظامیان آمریکایی و افغانستان برای مبارزه با هراس افغانی با گذشت هر روز پیچیده و سخت‌تر می‌شود. سیگار یا اداره بازرس ویژه آمریکا برای بازسازی افغانستان در گزارش تازه خود از افزایش 50% خشونت ها همزمان با تلاش های سال خبر داده. حمله هایی که می تواند توافقنامه آمریکا و طالبان را تضعیف و مؤثریت آن را در خطر اندازد. در حالی که حکومت افغانستان پس از بیرون شدن نیروهای آمریکایی از این کشور همچنان با آتش بس تاکید دارد، مخالفان مسلح بنابر خواست خود شرایط را تنظیم یا تحمیل می کنند. نیروهای ضد حکومت افغانستان دست کم 83% از تلفات غیر نظامیان را در این 3 ماه سبب شدند. طالبان مسئول 38% از این کشته ها و زخمی ها هستند. همکنون بنابر گفته های وزارت دفاع ملی در 18 ولایت کشور جنگ های پراکنده وجود دارد، اما شدت اصلی جنگ در ولایت های قندهار، هلمند و اروزگان است. در قندهار، ارغنداب، میوند، پنجوایی، ژری، اویش میر نور و ولسوالیوی که چنگیز او تصفیهوی عملیات ترسره کردی. در دغه عملیاتو پر محل باندې د وسلوال و مخالفینو اته اتیا تنه وژل سوي او همدارنګه 22 تنه نور زخمیان سوي دي. با این حال با وجود افزایش خشونت ها از سوی طالبان، نیروهای امنیتی افغانستان در حالت تهاجمی نیستند. دفاع فعال معنی از این نداره که وا حمله کنه و ما بخش سیل کنیم. نه، هر جایی که پلان گذاری میکنه، در هر جایی که مراکز ازی هست و شورای ما را، مردم ما را تهدید میکنه، ما حق داریم که در مقابل از او عملیات کنیم. مأموریت پشتیبانی قاطع هم میگوید که حمله های طالبان افزایش یافته و این نیروها هم حمله های هوایی را در دفاع از حمله های طالبان می داشته باشند. خشونت طالبان همچنان بلند است. ما به پشتیبانی خود از نیروهای امنیتی ادامه می دهیم. ما از دولت افغانستان بر اساس توافق نامه دفاع می کنیم. زمانی که خشونت بالا می رود، ما از نیروهای امنیتی پشتیبانی میکنیم و حمله های هوایی ما افزایش مییابد. از سوی دیگر بحث حضور جنگجویان القاعده در کنار طالبان در میدانهای جنگ نیز این روزها سر زبان هاست. من فکر میکنم که برای طالبان، القاعده و سایر جهادی های جهانی این کار آسانی نیست که روابطشان را قطع کنند، به خاطر که برای سال هاست که جهادی های جهانی با طالبان همکاری کردند. بنابراین این چیزی نیست که با آسانی از بین برود. هرچند دلیل افزایش خشونت ها امتیازگیری بیشتر در میز گفتگوها در قطر خوانده می شود، اما این غیر نظامیان در افغانستان هستند که بار و تاوان سنگین آن را می کشند که نه سلاح بر دست دارند و نه راه فرار از این مخمصه. تا لحظات دیگر. تأثیر منفی جنگ بر اقتصاد روستانشینان در ننگرهار. اتحادیه اروپا و شورای امنیت سازمان ملل متحد با نکوهش حمله خونین بر دانشگاه کابل از افزایش خشونت به شدت ابراز نگرانی کردند و ادامه حمله بر مرکزهای آموزشی را خلاف حقوق بین الملل می خوانند. دیپلمات های اروپایی مقیم کابل در اعلامیه مشترک بر کاهش فوری خشونت در افغانستان تاکید کردند. در این اعلامیه آمده است که کاهش فوری خشونت برای تامین صلح پایدار و فراگیر در افغانستان کلیدی است و باید از فرصت کنونی برای صلح استفاده شود. طولانی شدن روند شمارش رای ها در امریکا و ادعاهای ترامپ مبنی بر تقلب در انتخابات سبب شده که شمار چه در امریکا چه خارج از امریکا انتخابات ریاست جمهوری این کشور را به انتخابات های افغانستان
مقایسه کنند. یک نامزد حزب جمهوری خواه امریکا برای کنگره این کشور گفته بسیار شرم‌آور است که انتخابات در بزرگترین دموکراسی جهان مانند انتخابات افغانستان شده است. این در حال است که هنوز روند شمارش رای‌ها در امریکا پایان نیافته است، اما جو بایدن که تنها 6 رای کالج انتخاباتی دیگر برای پیروزی نیاز دارد، در ایالت حساس جورجیا از دونالد ترامپ پیش افتاده است. چشم جهان به امریکا دوخته شده که چه کسی برای 4 سال آینده صاحب این کاخ می شود. بایدن و یا هم ترامپ. شور و ماشور این انتخابات در چند دهه گذشته در امریکا بی پیشینه است. نتیجه انتخابات ها در این کشور که معمولاً شب انتخابات معلوم می شد، این خستین بار در چند دهه گذشته است که شمارش رای ها بیشتر از 3 روز زمان برده. جو بایدن که تاکنون 264 رای الکترال را به دست آورده، تقریباً از پیروزیش مطمئن به نظر می رسد. با ادامه شمارش رای ها در ایالت های مهم جورجیا و پنسیلوانیا، جو بایدن با تفاوت بسیار اندک از دونالد ترامپ پیش افتاده است و در نوادا که 6 رای الکترال دارد همچنان پیشتاز است. در این سو ترامپ که مایوس به نظر می رسد، خواستار توقف هرچه زودتر شمارش رای هاست، خواستی که از سوی دادگاه های ایالتی رد شده. احتمال ای بعید نیست که تنش ها میان هوادارای آقای ترامپ و جو بایدن بالا بگیره و حتی به خیابان ها کشیده شود. این در واقع مشروعیت دموکراسی و انتخابات در امریکا زیر سوال میبرند. چیزی هست که در واقع دشمنان امریکا میخواهند و در داخل امریکا این نگرانی از مدت ها پیش به طرف وجود داشته. این جنجال ها سبب شده که بسیاری ها مدعی تاثیرپذیری امریکا از انتخابات های افغانستان شوند. مصداق ضرب المثل با ماه نشینی ماه شوی و با دیگ نشینی سیاه. من نمیدانم که چگونه ما به عنوان امریکایی اجازه دادیم که یک ملت و کشور بزرگ در بحث انتخابات همانند کشوری چون افغانستان شود، با لیبرال های مترقی که کاملا شبیه طالبان هستند. در افغانستان هم این انتخابات با هیجان خاصی دنبال می شود. شماری ادامه گفتگوهای دوحه را مشروط به پیروزی دوباره ترامپ می خوانند، اما خیلی ها می گویند که چه ترامپ در کاخ سفید باشد و چه بایدن، نیروهای آمریکایی از افغانستان خارج خواهند شد. از من فکر بندی در امریکایان و تل با انتخابات پوری دیر آرون نلری دا به یو بانوی چه امریکایان خلقو تدا نشیی چی مرخ افغانستان که ناکام سیوی. البته دا چی بوسی چی دوی میشتی دری میشتی با مذاکرات من لبخانی مذاکرات وزن دیری امریکایان با پخپلو کارو بندی اختاوی چی خپل حکومت نوی حکومت دوی تشکیلی بی پاقه بندی بختاوی. شماری از کارشناسان اما جو بایدن را گزینه بهتری نسبت به ترامپ برای افغانستان می‌دانند، چرا که او بدون مشورت با جنرال‌های ارتش و دیپلمات‌های آمریکایی کاری نمی‌کند، ویژگی‌ای که ترامپ ظاهراً از آن بی‌بهره است. با این حال جو بایدن پیش از این بارها تکرار کرده که نه جنگ افغانستان جنگ آمریکاست و نه هم وظیفه آمریکا دولت‌سازی و ملت‌سازی در افغانستان. تا لحظات دیگر. تأکید ترامپ بر پیروزی در انتخابات آمریکا بر اساس رأی‌های قانونی. عبدالواسع غفاری، پدر ظریفه غفاری، شهردار میدان شهر، عصر دیروز در ناحیه 12 شهر کابل از سوی افراد مسلح ناشناس در نزدیک خانه‌اش ترور شد. آقای غفاری به عنوان فرمانده یک بخش نیروهای کماندو در وزارت دفاع ملی هم ایفای وظیفه میکرد. با این حال ظریفه غفاری میگوید که عاملان ترور پدرش مخالف کار او در جامعه هستند. خانم غفاری در ابتدای سال جاری خورشیدی از تیراندازی افراد مسلح ناشناس جان سالم به در برده بود. او تاکید میکند که پس از این مستحکم تر از گذشته در برابر افکار هراس افغانان میرزمد. دلش برای پدرش تنگ شده و موتر او را جستجو می کند. مهاجمان مسلح تنها شهردار زندر افغانستان را در سوگ پدرش نشانده است. عبدالواسع غفاری، پدر ظریفه غفاری، شهردار میدان شهر در ولایت میدان وردک، فرمانده بخش ضربتی کپرا در وزارت دفاع ملی بود که روز گذشته از سوی افراد مسلح ناشناس در ناحیه 12 کابل ترور شد. شهردار میدان وردک میگوید پدرش را برای این کشتند تا دخترش دست از کار بردارد. حراسم از اینمی چیز بود،
و بدبختانه دشمنان قسم خورده خاک و مردم هم از اینمی چیز کردن، اینمی کار کردن. او اما تاکید دارد که مستحکم تر از پیش حرکت خواهد کرد. اما این تلاش ها نمر خاموش ساخته میتانه، نه فکر پدر ما هیچ چیزی. مستحکم تر از دیروز روی میدان استم، قوی تر از دیروز روی میدان است. به خاطر هر فرد، هر فردی وطن روی میدان است. گواهان رویداد میگویند عبدالواسع انگامی ترور شده که مصروف آب دادن به یکی از همسایه هایشان بود. میخواستم و پایپ وصل کنم، در نمیجا دو نفر آمد، کرلا بود، کرلا رنگ گلابی رنگ بود. نموسن آمدن تو رویش دور بود و دو نفر آمد، یک نفرش آمد زد تو رفت، که تفنچه زد، تفنچه زد تو رو بیچاره مرد. افغانستان پر چالش، پل ناهنجاریا و پل یک کشور شده که هر روز داشت یک رویداد و یک گپ متاثر کننده است. همانا هر صاحب منصب، هر اردو، هر پلیس، هر رجال برجستان بدون تردید جانش در خطر است. وزارت امور داخله از آغاز بررسی ها در این مورد خبر می دهد و ارگ ریاست جمهوری با نشر اعلامیه ترور پدر شهردار میدان وردک را جنایت نابخشودنی دانسته است. مردان مسلح ناشناس 7 ماه پیش هم بر موتر حامل ظریفه غفاری شهردار میدان شهر در منطقه خوشحالخان شهر کابل نیز تیراندازی کرده بودند. شهردار میدان شهر 8 ماه پیش در انگام دریافت جایزه زنان شجاع از وزارت دفاع آمریکا در سخنانی بر رسانه ها گفته بود که گروه طالبان همواره او را مورد تهدید قرار داده است و این گروه عاشق کشتن او است. کارخانه‌داران محصولات لبنی در ننگرهار خواهان توجه حکومت برای بازاریابی محصولاتشانند. جزئیات بیشتر در این گزارش. 15 متخصص در این کارخانه در جلال آباد روزانه حدود 10,000 لیتر شیر فراوری می کنند. به گفته مسئولان این کارخانه از طریق دفترهای ولایتی از حدود 2,000 خانواده روستانشین شیر می خرند و سپس از آن محصولات دیگری از جمله مسکه، ماست، پنیر و دوغت تهیه می کنند. پایتخت با بیش از 5 میلیون جمعیت بازار خوبی برای محصولات لبنی به شمار می آید و این کارخانه هم هفته 2 بار محصولاتش را به کابل می رساند. حتیز لبنی تقریبا مختلف لبنی تولیدات لگلکه شودی، مستیدی، پیروی، کچ، قیمه، خودا، سینور تولیدات دی چه تازه شودو سخرکل تولیدی. جنگ و سایه سیاه داعش در چند سال گذشته اما بر کاروبار این کارخانه تأثیر دوامداری گذشته. به گفته پیمانکارانی که از روستانشینان برای این کارخانه شیر تهیه می کنند، حضور داعش در ننگرهار بسیاری از خانواده هایی را فراری داده که به آنها شیر می فروختند و یا هم روستانشینان دام هایشان را در جنگ از دست دادند. زکالا بدی کی طرف تو کی سو چې په کور دی چې پرې دې چې موږ ته شو درو ا چین ول سوالی غنی خیر دغه خلک چې دا ډیر منتظر را شوی دو ته ډیر زیات zarar رسیدلی، یعنی بدی په پینزو کال کې دوی ته دومره ضرورونه رسیدلی کور نه وران شوی واغان امرې شوی. مقام های زراعت و مالداری ننگرهار وعده می دهند که برای افزایش ظرفیت و میزان فروش کارخانه های محصولات لبنی تلاش کنند. دولت مسئول ده چی ده تولیدات و ده پار مارکت پیدا کی باقی برخه کی ده ختیز لبنیات پر ریفورم بانده کار روانده چی بیرتا وکولی شو ده ختیز لبنیات چی ده کم ظرفیت ده پار ده دیزاین شوی ده لزر لیتر ده بیرتا ده ظرفیت لور کن اوتومات و مالدارانو په ژوند کې بهبود راشي. تقریبا موږ کله کې چې موږ د ختیځ لبنیات اتحادیه کې کار کوو او خوشاله یو چې دا په افغانانو ته داسې یو کار زمینه برابره کړې. در سالهای پسین در ننگرهار ده ها گاوداری و کشتارگاه ایجاد شده، اما کارخانه داران شکایت دارند که حکومت با وجود وعده های مکرر نتوانسته از نظر بهداشتی و بازاریابی با آنها کمک کند. با آنکه روند شمارش رای ها در امریکا هنوز به پایان نرسیده، اما دونالد ترامپ میگوید که اگر رای های قانونی حساب شود او پیروز انتخابات است. او بار دیگر جو بایدن را به تقلب متهم کرده و تاکید دارد که نتیجه نهایی باید به دیوان عالی کشیده شود.
اما جو بایدن میگوید که هیچ کس نمیتواند دموکراسی را در امریکا دور بزند. حتی برخ از همحزبی های آقای ترامپ هم میگویند که هیچ جمهوری خان نمیتواند از سخنان شرم‌آور ترامپ دفاع کند. با این ترتیب رسیدیم به پایان این مجموعه خبری است و جو و همراهیتان جهان سپاس. شبتان بخیر. خدا نگهدار.